استخاره جنید خوب در نیومد. قسمتت به همون عدنانه. الو، چطوری؟ من خوبم. تو چطوری؟ منم خوبم. خوبه که حواست به من هست. میدونی چقدر دلم تنگ شده بود صدا تو بشنوم، چقدر دلم میخواست باهات حرف بزنم. خودت خوب میدونی زویا، وقتی باهات حرف نمیزنم تا وقتی زندم این حس با هم میمونه. تو دلت نمیخواد با من حرف بزنی؟ منم باید باهات حرف بزنم. خب باشه، بگو، دارم گوش میکنم. پشت تلفن نه، میخوام ببینم تو باهات حرف بزنم. میدونی منم میخواستم ببینمت. باید کلی باهات حرف بزنم، کلی چیز ازت بپرسم. خوب شد که خودت گفتی. خودم میدونم به خاطر من مجبور شدی کلی سوال جواب پس بدی. برای همین میدونم که سخته. برات در حقیقت راضی کردن خانوادت هم خیلی سخته. من فردا میبینمت. عزیزم، تو که هنوز هیچ جوابی به من ندادی. فردا میبینمت دیگه. جواب همه چیو بهت میدم. فردا یعنی کل شب باید منتظر بمونم؟ حتی نمیشه خوابید؟ یه چیزی بگو که بتونم شبو بالاخره بگذرونم. الان باید برم. فردا میبینمت. خدافظ. خداحافظ. سلام. علیک سلام. داری کجا میری؟ میرم دانشگاه. باید یه سری مدارک مهم ازشون بگیرم. جواب امفیلم اومده. میرم ببینم که چی شده. شب داره برامون مهمون میاد. خیلی کار داریم. بعدش هم من نمیذارم برای امفیل بخونی. برای همینم نیازی نیست که بری اونجا. یه ساعته برمیگردم مامان. همیشه همینو میگی، یه ساعت. لازم نکرده بری. معینم که خونه نیست. چطور میخوای تنها بری؟ مگه داداش همیشه با هم میاد؟ حالا یه روز دیگه با معین با هم میرید. آخه چرا به هم شک داری؟ تو حالا هرچی گفتین رو گوش کردم. ازدواجم هم که به میل شماست. پس برای چی محدودم میکنی؟ میتونم محدودت کنم چون مادرتم. مامان اگه اینطوری تو خونه زندانی کنید نفسم نمیتونم بکشم. با این احساس که شما به هم اعتماد ندارید میمیرم. تو چت شده؟ برای چی بهش شک داری؟ برو دخترم، داره دیرت میشه. شب یکم زودتر برگرد لطفا. مهمون داریم. چشم. 1000 بار بهت گفتم به این بچه ها سخت نگیر، سرکش میشن. با محبت باش، دستور نده. به خدا من میدونم این دختر چقدر پاکه، چه فداکاری بزرگی داره میکنه برای این خونه، برای تو. خیلی منتظرت بودم برای این ملاقات. اون روز که از خونتون رفتم فکر کردم دیگه هرگز تو رو نمیبینم. جنید شاید امروز آخرین ملاقاتمون باشه. خوب به حرفام گوش کن. نمیتونم باهات ازدواج کنم. بعد این همه مدت شوخی میکنی؟ زویا، این چطور ممکنه؟ اینطوری شده که مامان برای ازدواج ما دوتا استخاره کرده.
استخاره برامون خوب در نیومده. من نتیجه استخاره رو قبول دارم. تو نتیجه استخاره رو قبول داری؟ ولی من هیچ وقت مثل تو انقدر به استخاره اهمیت نمیدادم. مامانم قبل هر کاری استخاره میکنه. برای اینکه این قضیه زندگی منه. برای همین مامانم استخاره کرده. من نتونستم راضیش کنم. تو نتونستی راضیش کنی؟ یعنی یه دفعه هم در مورد خودمون باش حرف نزدی؟ نگفتی من تو رو میخوام و تو هم منو میخوای، یا میخوایم با هم ازدواج کنیم، یا اصلا هر چی؟ بعد استخاره نمیتونستم اینا رو بهش بگم. زویا، من بدون تو هیچ وقت در مورد پیشرفتم، در مورد زندگیم فکری نکردم. بدون تو من چیکار کنم؟ جنید، واقع بین باش. تو زندگی همه چی عشق و محبت نیست. خب خیلی چیزای دیگه ای هستن که اهمیت دارن. زویا، ولی تو یه بارم تلاش نکردی. باشه گوش کن، هر چی شده ول کن. خب من میام خونتون یه بار دیگه، دوباره با مامانت، با همه یه خانوادت حرف میزنم. خودم بهشون میگم که چقدر دوستت دارم، چقدر خوشبختت میکنم. حتی لازم باشه به پاشون میافتم، منتشون رو میکشم، هر کاری، به هر حال راضیشون میکنم. اومدم همینو بهت بگم. هیچ تلاشی نکن که آخرش فایده ای نداره. من جواب استخاره رو قبول دارم. خانواده‌ام هم همسرم رو انتخاب کردن. اون برای من بهتره. اون برای تو بهتره؟ کیه که این تصمیم رو میگیره آخه؟ مامانم استخاره کرده. زویا، آدمایی که پاشون رو زمینه برای بقیه تصمیم نمیگیرن. تو خودت هم خیلی سنتی هستی بابا. چطور این حرف رو قبول کردی؟ جنید، ازت خواهش میکنم که بی خیال من شو. تو خوشحالی؟ آره، خانوادم خوشحالن، پس منم خوشحالم. حق با تو. معلوم خوشحالی، چون با به هم خوردن این رابطه شاید فقط منم که اذیت میشم. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ این آخرین ملاقاتمونه. ببین زویا، هر چقدر میخوای منو، چون از امروز به بعد دیگه نمیذارم منو ببینی. خوندن رو دوباره شروع کن. آخه چطوری؟ بفرمایید، ما رسیدیم. رفیق، همه وسایلم اومدن تقریبا. ای خدا. چی شده؟ باز زویا چی کار کرده؟ دوباره چی گفته ها؟ اینو ول کن، ازدواج میکنم. اونو ول کن، خانوادم رو راضی میکنم. بس کن دیگه، بس کن. فسیح دیگه خوشحال باش، چون اون برای همیشه منو ول کرد و رفت. رفیق، تو هم دیگه برو، منو تنها بذار باشه. این چه حرفیه میزنی جنید؟ تو حالا اینطوری حرف نزده بودی پسر جون. خیلی خوب باشه، بگو زویا چی گفته؟ هیچی نگفته، دارم بهت میگم دیگه. میخوام یه مدت خودم تنها باشم، هیچ کس نباشه، فقط خودم باشم. آروم باش، خون سردی تو حفظ کن. بگو که اون چی گفته.
گفتش که من دوباره میتونم بخونم. خب برگرد سر کارت. من که بهت گفته بودم اون کاری بات نداره رفیق. باور کن که مرده زنده‌ات هیچ فرقی برای اون نداره. منو ببین جنید، هنوز وقت هست، میتونیم درستش کنیم. گفتنش برای تو راحته، ولی از من بر نمیاد. جنید، من اینو کاملا برات راحتش میکنم، تو فقط یه قدم بردار. هیچی درست از آب در نمیاد. هیچی درست نمیشه. ازت خواهش میکنم، ببین تو بهتر از اینجا بری. این ازدواجو فقط به خاطر خانواده‌ام دارم قبول میکنم، ولی تو همیشه تو زندگی میمونی. آره اشتباه که هست، ولی چی کار کنم؟ مجبورم ازدواج کنم. باشه برو، بهت زنگ میزنم. زویا شمایی؟ میبینی؟ انقدر دنبالت گشتم رسیدم تو خونتون. شما هنوزم که خجالتی؟ خیلی خوشگلی. کی میگه ازدواج کردن غلطه؟ من فقط با شما ازدواج میکنم. میدونید چیه؟ اولین بار به هوشم و میخوام با چشمای شما مست بشم. عدنان تو اینجایی؟ آره یه تماس داشتم. آها. خب ببریم تو؟ آره حتما بریم. تو هم بیا. حالتون چطوره؟ خدا رو شکر خیلی خوبم. شما چطور؟ منم خوبم خدا رو شکر. چرا اینقدر زحمت کشیدین؟ چه زحمتی؟ مهمون که میاد برکت میاره خونه. بفرمایی. بیا زایا دخترم، بیا اینجا بشین پیش من. ماشاءالله عروس خیلی خوشگلی و پسندیدی. بله من که خیلی وقت پیش بهت گفتم زویا خیلی خوشگله. وقتی ببینیش نمیتونی تعریفشو نکنی. منم دلم میخواد این زودتر عروسم بشه و بیاد خونمون. بله باید همین امروز همه چی مشخص کنیم. بله همین امروز تاریخو مشخص کنیم. آب چی خاطره؟ ببینید اگه اجازه بدین رسوماتو انجام بدین. حلقه آوردیم براش. بله حتما. بسم الله بفرمایید. عدنان بله. پاشو پسرم انگشتر رو دستش کن. نامزدته ها. دستش کن دیگه. راستش ما این رسم و رسوما رو خیلی مفصل انجام میدیم، ولی چون الان عجله داریم گفتیم همینجا عدنان انگشتر رو دست زویا بکنه. بله داشتم فکر میکردم تاریخ عروسی رو همین امروز مشخص کنیم. آقا مجیب برای چی اینقدر عجله دارید؟ ما هم خانواده دختریم. یکم هم به ما فرصت بدید تا بتونیم فکر کنیم. آقا احمد زویا مثل دختر خودمونه دیگه، باید این رسم و رسومات قدیمی و تاریخ گذشته رو تمومش کرد. قضیه یه خونه است. آخه ما هممون یه خانواده ایم. بله منم داشتم فکر میکردم که عروسی عدنان و صنم رو با هم بگیریم. اینطوری کسی هم ناراحت نمیشه، همه چی هم به خیر و خوشی تموم میشه. من خیلی دلم میخواست که اول معین رو داماد کنم و عروسش رو بیارم. پس اینطوری فکر کنید که خواستتون برآورده شده. آقا مجیب راستش ما اول داشتیم معین رو زن میدادیم. الان که شما برای عدنان اومدین خواستگاری، به نظرم این کار مناسبی نیست. آقا احمد ما اینم پسر خودمونه. آخه شما برای چی دارین همچی حرفی میزنید؟ من که از اولم خودم میخواستم بگم 15 این ماه کنار معین و صنم
برای زویا و عدنانم عروسی بگیریم. ها نظرتون چیه؟ دستش کن دیگه. خیلی مبارک باشه. مبارک آقا احمد. بله. پسرم مبارک باشه. مبارک. بذارم شیرینی و تعارف کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من اول به عروس عزیزم بدم. ببینم دوستت کس دیگه رو پیدا نکرد تا بدبخت کنه. جنید و زویا صحبت کردن. صحبت؟ پیغام مرگ برای جنید فرستاده. بله. من میدونستم که مامان زویا این ازدواج رو قبول نمی‌کنه. پس آخه برای چی زودتر اینو بهش نگفتی؟ برای چی جنیدو برداشتی بردی اونجا؟ فسیح جنید همه چی رو میدونست. ولی اون دوتا میخواستن که تلاششون رو کرده باشن. زویا وقتی این چیزا رو میدونست برای چی بهش بیوفایی کرد؟ چرا اونو نابود کرد و همه چی رو ازش گرفت؟ جنید حالش خوبه؟ خوب؟ به نظرت میتونه خوب باشه؟ اولین بار میبینم که دست از زندگیش کشیده. زویا به خاطر خانوادش فداکاری کردی. هیچ فداکاری نکرده. گولش زده. هیچ وقت هم نمیتونه خوشبخت باشه. راجع به زویا اینجوری حرف نزن. آرشین برو یه چیزو به زویا بگو باشه. بهش بگو که اگه جنید چیزیش بشه مسئولیتش کاملا با اونه. آخه جنید هیچ کس هم نداره که بفهمه این چیزا همش تقصیر زویاست. نمیتونه از اون انتقام بگیره یا بگه که اون مقصره. آخه واسه چی اینطوری میگی؟ جنید هیچیش نمیشه. حالی که اون داره رو نمیتونم الان برای توصیفش کنم. آرشین از این میترسم که یه وقت بلایی سر خودش بیاره. فسیح جنید که بچه نیست. من قبلا هم بهش میگفتم از فکر زویا بیاد بیرون. زویا خیلی سنتیه، خیلی واقع بینه. واقعیت بقیه رو نابود کرده. اینو خودش هم میتونست به جنید بگه، نمیتونست؟ اینقدرم شدید اونو عاشق خودش نمیکرد، حداقل خودش اینو میگفت. اینجوری جنیدم نابود نمیشد. زویا، تو با گوش دادن به حرفم ثابت کردی حرف گوش کنی. من خیلی خوشحالم دخترم. خدای متعال همیشه خوشبختت کنه. برای من شما خیلی اهمیت داری. خیلی به نتیجه استخارتون احترام میذارم. ولی چرا اینقدر داری گریه میکنی دخترم؟ چون که من خیلی زود دارم از این خونه دور میشم مامان. دور کجا بود؟ خانواده شوهرت که نزدیکمونن. میری و میای دیگه. برای پدر و مادر چیزی قشنگتر از به سر و سامون رسوندن دختر نیست. خدا رو شکر. خدایا شکرت. تو اینطوری گریه میکنی که حواسش به بابات باشه. جلوی بابا گریه نمیکنم. دختر من خیلی شجاعه. اصلا نگران نباش. نمیذارم خانوادت هیچ گله‌ای ازم داشته باشن. نه خواهشاً هر کاری میکنی بکن، فقط مامانش اینجا نیاد. باشه مراقب باش. میبینمت. خب یه بار بهت دست بدم دیگه همه زندگیم ولت نمیکنم. دست بده زویا. دیگه باید همه زندگیتون دست همو بگیریم.
اشکال نداره، دیالوگی قشنگی بود. خداحافظ. جونید شاید امروز آخرین ملاقاتمون باشه. خوب به حرفام گوش کن. نمیتونم باهات ازدواج کنم. दूर हो गया है प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां दियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना بیبی برای استخاره اومدم پیشتون. برای دخترم خواستگار اومده. ازتون میخوام که استخاره کنید ببینید پسره به مصلحت دخترم هست یا نه. من نتیجه استخاره را از صمیم قلبم قبول دارم. من الان استخاره نمی کنم. نه بیبی اینطوری نگین. اگه شما قبول نکنید پس ما کجا بریم؟ به کی حرف دلمونو بزنیم؟ تو خونمون عروسیه، مهمونا میان و میرن. برای همینم فعلا بعدن برای دخترت استخاره میکنم. کار پسر چیه؟ پسره کار و کاسبی خودشو داره. خوش قیافه است، شریفه. همچین پسری کجا گیر میاد؟ آره خب بسم الله بگو، توکل کن و دخترتو بده بهش. شما خودتون میگید برای خواستگار باید استخاره کرد. آخه پای زندگیش در میونه. اگه پسر اینقدر خوبه، از خانواده شریفیه، خب قبولش کن با توکل بر خدا. بقیهش دیگه سرنوشت دختر. نه بیبی، دلم راضی نمیشه. من منتظر میمونم تا شما فرصت پیدا کنید. برای قبول کردن خواستگار استخاره واجبه. حتما شما هم برای دخترتون استخاره کردین. الو. سلام زویا. شما؟ من سنمم. آها سنم. کارای عروسی چطور پیش میره؟ چه کارایی؟ یعنی چه کارایی؟ مثلا عروسیته فقط چند روز مونده. همه کارا رو مامانم کرده. مامانت کارا رو کرده؟ این چه حرفیه میزنی؟ عروسی توه. حداقل لباس و سرویست باید به سلیقه خودت باشه. خب من به طلا که علاقه‌ای ندارم. لباسام هم از قبل آماده است. ولی زویا اون لباسا از مد افتادن. الان مدلای جدید اومده، چیزای جدید تو بازار هست. منم چون میدونم که تو خیلی به مد علاقه داری، پس تو باید به من کمک کنی و منم به تو. خب از داداش معین کمک بگیر. معین که سلیقه‌ش افتضاحه. من سلیقه‌شو قبول ندارم. فقط تو به من کمک کن، منم به تو. همه کارا درست میشه. لباسای منو همشو مامانم خودش جور میکنه. زویا چرا انقدر حرفای عجیب میزنی؟ تو قراره زنداداش یه فشن دیزاینر شی. منم میدونم که سلیقت مثل خودمه. زود پاشو بیا اینجا. من نمیتونم بیام. لطفاً مجبورم نکن. پس یه کاری میکنی. یه فکر خوب دارم. من به معین زنگ میزنم بگم بیارتت پیش من. هممون با هم میریم خرید ها. اون با خالم صحبت میکنه. زویا لطفاً. نمیخوام هیچ اما و آخری بشنوم. زود بیا پیش من. به معینم میگم باشه. خدافظ. میبینمت. چی شده؟ خوابت نمیبره؟ با جواب ندادن نمیتونی حقیقتو از من مخفی کنی. چشمات دارن میگن که نتونستی بخوابی. آره نتونستم بخوابم. برای چی داری اینقدر خودتو اذیت میکنی؟ آخه چی میخوای رفیق؟ میخوام یه بار دیگه مامان بابای زویا رو ببینم.
منتشونو بکشم که زویا رو بهم بدن. مگه زویا جنس تو مغازه است که با خانوادش حرف بزنی اونام برش دارن بدنش به تو بفرما بگیر؟ خودم میدونم. اینم میدونم که خوشحال نیست. اینم میدونم که همه اینا رو بهش تحمیل کردن. اون مامانش هست. اون بهش بد جور گیر داده. از کجا مطمئنی که اون خوشحال نیست؟ حتی اگر خوشحالم نباشه همه اینا رو داره به خاطر مامان و باباش انجام میده. مثل تو به خودش ظلم نمیکنه رفیق جان. داره میکنه فسی. اتفاقا داره به خودش ظلم میکنه. اصلا هم به خودش ظلم نمیکنه. وقتی نخواد قبول کنه 1000 تا بهونه و دلیل میاره. اگه همه اینا رو به حرف مامان جونش قبول کرده معلومه که دلش باهات رو راست نبوده، وگرنه هیچ وقت اینطوری نمیکرد. دارم بهت میگم اونم داره اندازه من اذیت میشه. باشه، اون خیلی داره اذیت میشه. تو چی؟ مگه تو الان حالت خوبه؟ مگه الان داری کیف میکنی ها؟ ناراحتی تو یادت رفته؟ بابا خودتو جمع و جور کن رفیق، اینجوری نباش. دنیا با رفتن یه نفر تموم نمیشه، تازه از اینجا شروع داره میشه. هر چقدر آدم بشکنه خودت باید تصمیم بگیری که چی کار کنی. به حرفم گوش کن. میخوای آلبومت دوباره کار کنی یا میخوای بری سر کار؟ با سکوت هیچی متوقف نمیشه برادر من. امروزم باید بری دفتر برای قرارداد. سلام. چطوری؟ خوبم. چه خبر ردیفی؟ نیستم، تو چطوری؟ منم خوبم، هستم دیگه. دیشب کجا بودی؟ شنیدم داری ازدواج میکنه. تو که میدونی گیرای مامانه. من که باورم نمیشه. آخه تو ازدواج؟ یعنی میخوای تفریح و اینا رو بذاری کنار؟ عدنان از کی دنبالت میگردم؟ بعد تو اینجا نشستی؟ برای چی منتظرم؟ چه نیازی هست؟ بیا بشین پیشم. منتظر میمونی خودتو اذیت میکنی. بشین. هی ببینم، میدونی که داره ازدواج میکنه؟ آره میدونم. داره با یه مارمولک ازدواج میکنه، منو ول میکنه. نگران نباش. ببین ما همیشه دوستای خوبی میمونیم دیگه. عزیزم برای چی ولت کنم آخه؟ آره میبینی بعد ازدواج با مارمولک کی ول میکنه منو؟ مارمولک هم بد نیست. نکنه کار اشتباهی کرده باشم. ای خدا رحم کن. نکنه دوباره گناهی ازم سر بزنه. خدایا منو ببخش. من نیازمند بخششم. تو که حال دلا رو میدونی. همه این کارا رو به خاطر زویا میکنم. منو ببخش خدا. گناه قبلی من ببخش. زویا رو همیشه خوشحالش کن پروردگارم. اونو به خاطر گناههای من تنبیه نکن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. هنوز که حاضر نشدی. اومدم دنبالت که ببرمت. سنم منتظرمونه. ببینم تو با سنم حرف زدی؟
چی شده زویا؟ ازم ناراحتی؟ حوصله ندارم جایی برم. خودت به سنم بگو. آخه چرا؟ سنم لباسای خیلی خوشگلی واسه طراحی کرده. بعد تو میگی نمیای؟ سلیقه تو خیلی واسش مهمه. خودت که اینو میدونی. اون میخواد لباساتو به میل خودت انتخاب کنی. وقتی شریک زندگیم به میل خودم نبوده، دیگه سرویس و لباسام چرا باید به سلیقه خودم باشه؟ وقتی آدمی که میخواستم بهش نرسیدم، بقیه چیزا که همشون بیجونن. به سلیقه هر کی خواستین بخرین، مامانو ببرین، اون خودش برام انتخاب میکنه. الان به سنم چی بگم؟ خیلی فکر سنمی مگه نه؟ سلیقه‌اش، خوشحالیش، ناراحتیش. منم خواهر خودتم. ولی خب شاید یادت رفته. بهش بگو مامان اجازه نداد. گوش میکنه. به نظر من عروسی زویا رو خیلی زود داری میگیری. برای چی اینطوری میگی؟ همه چی جلوی چشم خودت به میل خودت جور شد. خدا رو شکر کن که داریم از مسئولیت دخترمون راحت میشیم. ولی زویا که برای ما سربار نیست. هیچ دختری سربار پدر و مادرش نیست، ولی بالاخره که باید ازدواج کنن دیگه. دلم خیلی داره شور میزنه. احساس میکنم که انگار زویا بعد از این ازدواج نمیتونه خوشبخت باشه. خدا نکنه. چرا اینطوری میگی؟ مگه پسره مشکلی داره ها؟ خانوادش که خانواده خوبی هن. بعدم استخارم که خوب اومده. خانواده پسره اینقدر اصرار کردن که نتونستم جواب رد بدم. تو هم فقط الکی نگرانی و منم داری نگران میکنی. اون به این ازدواج اصلا راضی نیست. من حال دلشو میدونم. اینطوری نیست. تو فقط نمیخوای که زویا از این خونه بره، همین. از ناراحتی رفتنش داری این حرفا رو میزنی. الو. بله بگو زویا. الانم کار واجبی داری؟ از دستم ناراحتی؟ من واسه چی ناراحت باشم؟ خب من زنگ زدم که دعوتت کنم. جدی؟ مامانت میذاره من بیام؟ عروسی من آرشین. امشبم مراسم مایون داریم. پاشو بیا. منتظرت میمونم. زویا چرا اینقدر سریع؟ بیا خونم حرف میزنیم. خداحافظ. خداحافظ. همه ی لامپا رو روشن کن. همه ی شمعا رو روشن کن. روشنشون کن. همه رو شمع و چراغا رو روشن کنید. امشب عروسی داریم. این انجام شد برادر. بالا رم یکم باید بزنی. اینم از اون طرف بریزه قشنگ میشه. اون طرفی آویزون بشه. یکم باشه؟ تا بالا. آره تا پایین همه رو نصب کن. لباسو آوردی؟ ببینم. آره خدا رو شکر خوب قشنگ شده. شالش کجاست؟ باشه اتو کن بیارش تو اتاق. سلام علیکم. حالت چطوره؟ خوبی؟ تشکر. خوش اومدی. چطوری دخترم؟ زنده باشی. بالاست برید پیشش. خب؟ ببین یه کاری برام میکنی؟ من فقط یه بار دیگه باید مامان بابای زویا رو ببینم. لطفاً تو با زویا حرف بزن و بگو بهم اجازه بده. میخوام یه بار دیگه مامان باباش رو ببینم و
ازشون خواهش کنم. این دفعه اگه لازمم بشه برای اینکه راضیشون کنم به پاشونم میافتم. این کارا همش بچگونه هست. وقتی گفته نمیتونم کمکی کنم، آخه تو واسه چی میخوای کاری کنی که هیچ فایده ای نداره؟ بابا آخه چرا فایده ای نداره؟ چرا؟ عروسی زویا قطعی شده. امشبم مراسم داره. تو همش یه شال انداختی رو سر تو نشستی. کلافه نمیشی؟ منظورم اینه راحت باش عزیزم. درش بیار. مامانم خیلی خوشش میاد شال میندازه. ولی تو الان بام ننی. من اصلا از این شال خوشم نمیاد. درش بیار. حالا درست شد. الان دیگه شدی زن خوشگل عدنا. همینطوری باش. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.